بسم الله الرحمن الرحیم. لطفا راجع به سفرتون به الجزایر بفرمایید که قرار است در این سفر چه اتفاقاتی بیفته. بسم الله الرحمن الرحیم. خب روابط ایران و الجزایر یک روابط قدیمی هست، روابط مستحکم و به عبارتی ریشه دار هست. دوستی بین دو کشور سابقه بسیار زیادی داره. دوستان ما در الجزایر در مقاطع مهم تاریخی در کنار ایران بودن، در کنار جمهوری اسلامی ایران بودن و قدم‌های بسیار خوبی رو داشتن. در خصوص اوضاع منطقه ما مواضع مشترکی رو داریم. مواضع الجزایر به ویژه در رابطه فلسطین مواضع بسیار محکم و قابل اعتنایی هست و ما همواره در خصوص مسائل منطقه با همدیگه مشورت داشتیم. من در مواقع مختلف با وزیر محترم امور خارجه الجزایر یا دیدار داشتم یا تلفنی صحبت کردم. در رابطه دو جانبه ما هم همکاری ها در سطح نسبتا مطلوبی داره جلو میره. طبیعی هست که ما به صورت ادواری ما هم دیگه مشورت های خودمون رو ادامه میدیم. سفر من هم عمدتاً در همین رابطه است. آقای حقچی، راجع به مذاکرات حالا مستقیم غیر مستقیم ایران و آمریکا لطفا توضیحات بیشتری بفرمایید که این مذاکرات کجا به چه صورت انجام خواهد شد و محور مذاکرات چه خواهد بود. ببینید، خب مذاکرات همونطور که اعلام شد و من هم دیشب طی توییتی اعلام کردم، روز شنبه برگزار خواهد شد در عمان. مذاکرات غیر مستقیم خواهد بود. ما شیوه دیگه ای رو برای مذاکره نمیپذیریم. غیر مستقیم بودن میفرمایید توضیح بیشتری راجع به این غیر مستقیم بودن، چون ترامپ خیلی تاکید داره که این مذاکرات مستقیمه، چندین بار هم گفتن این رو. این شیوه غیر مستقیم بودن به چه صورت؟ من اول یه توضیح بدم که مذاکره شکلش مهم نیست، مستقیم یا غیر مستقیم. من توضیح میدم البته. به نظر من اون چه که اهمیت داره مؤثر بودن یا غیر مؤثر بودن مذاکرات هست. جدی بودن یا جدی نبودن طرفین در مذاکرات هست. نیات طرفین در مذاکره هست و اراده برای رسیدن به یک راه حل. این هست که در مذاکره و در هر گفتگویی ملاک عمل هست. اینکه شکلش چگونه باشه، خب شکل تابع مسائل مختلفی هست. شکل مورد نظر ما مذاکرات غیر مستقیم هست. دلایلش قبلا هم گفته شده. مذاکراتی که اونها بخوان با از طریق فشار و تهدید اراده خودشون تحمیل بکنن، این یک مذاکره نیست، در حقیقت دیکته کردن هست و ما به این شیوه به هیچ وجه اعتقادی نداریم. شیوه غیر مستقیم به نظر ما بهتر میتونه یک مذاکره واقعی و منتج به نتیجه رو تضمین بکنه و ما به این شیوه پیش خواهیم رفت. مذاکره غیر مستقیم اصلا چیز عجیب غریبی نیست. در تاریخ روابط بین الملل به کرات اتفاق افتاده. کشورهایی هستند که به دلایل تاریخی، به دلایل خصومت‌ها، به هر دلیلی حاضر نیستن با هم دیگه ملاقات بکنن. من نمونه‌های بسیار متعددی رو میتونم براتون در تاریخ بیارم. همین الان مذاکره بین روسیه و اوکراین غیر مستقیم داره صورت میگیره از طریق اتفاقا آمریکا. یعنی آمریکایی‌ها واسطه هستن. دو طرف حاضر نیستن به دلایلی که خودشون میدونن با همدیگه ملاقات رو در رو داشته باشن. ملاقات غیر رو در رو انجام میشه به واسطه یک میانجی یا یک واسطه که در موضوع ما عمان واسطه هست. ما به عمان، کشور عمان اطمینان داریم، اعتماد داریم به خاطر گذشته خوبی که در همین رابطه داشتن، سابقه خوبی که وجود داره و امیدوار هستیم که با اراده جدی طرف مقابل برای رسیدن به یک راه حل دیپلماتیک مواجه باشیم. این هست که در مذاکرات مهم. درست. آقای دکتر، خبرگزاری خارجی خبری نقل کردن که ابتدای مذاکره به صورت غیر مستقیم خواهد بود و بعدش اگر حسن نیت آمریکا اثبات بشه این مذاکره رو در روه. چنین تصمیمی گرفته شده؟ ما همچین قراری نگذاشتیم. محور مذاکرات چه خواهد بود؟ چون صحبت‌های نخست وزیر رژیم صهیونیستی داشتن مبنی بر مذاکراتی شبیه لیبی. اساس مذاکرات غیر مستقیم ایران و آمریکا حول چه محوری، چه موضوعی خواهد بود؟ ببینید، طبیعی هستش که هر کسی ممکنه که گمان زنی خودشو داشته باشه یا آرزوهای خودشو داشته باشه. آنچه که رژیم صهیونیستی مقاماتش گفتن یا ممکنه بگن آرزوهای اونها هست که هرگز محقق نخواهد شد. ما به دنبال تامین منافع مردم اینها هستیم.
برنامه هسته‌ای ما یک برنامه کاملا صلح‌آمیز هست و کاملا مشروع هست. همین الان قطعنامه 2231 کشور امنیت مشروعیت این قطعنامه رو کاملا برش صحه گذاشته. بنابراین به لحاظ بین‌المللی هیچ شبهه‌ای برش وارد نیست. سوالاتی اگر کسی داره، ابهاماتی اگر کسی داره، ما آماده روشنگری هستیم. ما به صلح‌آمیز بودن برنامه خودمون اطمینان داریم و در این که اعتمادسازی بیشتری در موردش صورت بدیم مشکل خاصی نداریم، مگر اینکه به اصطلاح محدودیتی برای ما ایجاد بکنه یا مانعی در راستای اهداف ایران باشه. در مقابل اعتمادسازی طبیعی هستش که تحریم هایی که بر ناعادلانه به خاطر اتهاماتی که وارد شده بر برنامه هسته ایران گذاشته شده باید رفع بشه. بنابراین هدف اصلی ما در مذاکره طبیعی هستش که احقاق حقوق مردم ایران و رفع تحریم ها هست و اگر اراده واقعی در طرف مقابل وجود داشته باشه به نظر من این هدف دستیافتنی هست. به شیوهش هم ارتباطی نداره، مستقیم یا غیر مستقیم. در حال حاضر ترجیح ما غیر مستقیم هست. قراری برای تبدیلش به مستقیم نداریم چون مستقیم رو مفید نمیدونیم برای اهداف مذاکره. و اگر که طرف مقابل اراده واقعی داشته باشه از نظر ما توافق قابل حصول است. بنابراین طبق اون عبارت معروفی که وجود داره توپ در زمین آمریکاست. اگر با اراده واقعی به عمان بیان حتما به نتیجه میرسه. پیش شرطی که اعمال نشده برای مذاکره. هیچ پیش شرطی از نظر ما پذیرفتنی نیست و وجود هم نداره. طرف‌های مذاکره مستقیم چه کسانی هستند؟ شما هستید؟ طرف‌ها ما مذاکره تقریبا اطلاعی که ما داریم آقای بیتکاف به اصطلاح میان برای این مذاکرات و از طرف ایران هم بنده هست. متشکرم.